میدونی این میلیونره ولی اصلا خودشو نمیگیره. برای ما دیگه مثل خانواده‌مون شده. آدم میفهمه که این میلیونرام بالاخره یه غمایی دارن. میدونی؟ مگه چه غمی داره؟ غم زنش. یه ذره هم با هم نمیسازن. 8-9 سال قبل عروسیش دنبال کاراش بوده. بعد زنش رفت آمریکا پیش پدر مادرش. الان 10 ماه سال تو آمریکا زندگی میکنه. چه بد. خیلی خیلی عتیق است. اینقدر شکاکه که خدا میدونه. الان اگه اینجا بود میومد یخش رو میگرفت. مگه دیوونه هست؟ دیوونه که هست. اگه الان منشیشو باهاش میدید جیغ و داد میکرد، علم شنگی را مینداخت که با منشی جیک و پیک داری. واقعا؟ منشی که قبل ماریا بود جلوی همه توی اداره محکم زد توی گوشش. چرا؟ چی بهت بگم؟ شهریار که رفته بود هنگ کنگ اونو با خودش برد. اونم تا فهمید اداره رو گذاشت رو سرش.